یک شنبه بوده ها. مال هر روزه؟ از یک شنبه تو رو بخوری؟ چرا خب همیشه که ماها پیشتون هستیم بابا. صبح ظهر از شب میایم خدمتتون. یه غذایی باشه خیلی اذیتمون کنه. بگم بهتون چیه یا نگم؟ حلیم بادمجون شنیدم. حلیم بادمجون و نعنا جعفری گوجه خودش. چه ساعت قشنگی آقا. دستتونه؟ آه؟ خب میدونم بر همه خاطر میگم قشنگی. گفتم خوب شد اون اومد که لااقل قشنگی این که من دادم معلوم بشه. معلومه سندی بابا. سندی؟ سینش بنویسی هر ساعت رو از کجا؟ والا خریده را میدیم. خدا میدونه برای شما عکس به پشبند را رفت پشبند را عکس بوده اون. عکس با خدا حافظ. مطابق بعضی از نحوها نه متواضعیت داشتیم از چنین یکی از اینها رسول الله دارم حدیث ها چیزی نبوده به زبان بیارم خدا دارم با دل اینها را دارم آشکار میکنم یعنی دوانه ها رو شدیده که خیال نکنه اینها رو با شما میدیم از شما یه توقع متشکرم هم داریم جز رضای خدا محرکی برای ما نه من خدمتتون در باز میکنم براتون. وقتی که انسان به اون مرحله اما شاکرت میرسه چی میشود؟ من میخواستم صبح بیام پیشتون یه خورده درس بپرسم. چه کنم بیای پیش من درس بپرسی؟ حالا میپرسم. احمد کجاست؟ احمد نمیدونم مهمون خدا علمه. با شبم مهمون نه دیگه اصری میاد برای غروب مهمونه غروب و مهمونای شامشو. چرا تصادم که اینطوری میکنه راندی نیست؟ خب نمیبینم جلو. خب چشم یه چشم رو باز کن. اگه تو تاشو ببندم وقت هیچی نمیبینم. نه اینا با هر دو رو باز کن. خب نمیبینم وقت اینو نمیبینم. نوشته هر ممکنی صفت عدم که الان نیستش، یعنی هر ممکنی که الان وجود نداره، ممکنی که الان تحقق نداره، این عدم نسبت به ذاتش صفت ذاتیه، بعد وجود عارضش میشه، پس وجود عرض میشه، پس عدم مقدم میشه. عدم صفت ذاتی اصلا عدم نداره. من همینو اشکال دارم دیگه. من میگم اگر که باشه که انقلاب ماهیت لازم میاد، اگه عدم ذاتیش باشه اصلا عدم خودش چیزی نیست، خود ماهیت هم چیزی نیست که صفت داشته باشه. بس چی؟ آخه از یه جهت دیگه هم میگه اصلا عدم و وجود نسبت به ذات هیچ کدوم اولویت نداره. و از یه طرف دیگه هم اینطوری میگه. چطوری این دوتا رو با هم جمعش کنیم؟ مساویش نیست. خب از اون طرف که میگه عدم صفت ذاتیه اولویت پیدا میکنه. خواجه نصیر میگه، علامه حلی میگه، یا مترجم اشتباه ترجمه کرده. صفت ذاتی اصلا من ندارم، صفت اصلا من ندارم. چون
چیزی نیست که هیچ چی باشه. خب وقت میگه که ماهیت من حیث لیس بالله. خب وقت این جمله معنیش اینه که نظر به ذاتش بکنی علی استواء نسبت به وجود آدم؟ نه علی استواء. نه اون نه این نه اون الماء. من اینجا خواهی بایستم، نه آقای نستم تو اتاقتون؟ من تو اتاقتون من هستم. برم سراغ کارم. خب برین شما هر کار داریم برین هر کار داریم، من به شما کار ندارم. اصلا اینم خراب شاید باشه. اصلا احتمال اینکه این خراب باشه خیلی هست. منم که بلد نیستم. الان از آن جور میشه. الان چی میشه؟ رادیو میشه. نه خاموش نکنم، من خودم اینجا بایستدم. من تو اتاقم که اسرافه. برنامه‌ای که ملاحظه می‌فرمایید تصاویر پخش نشده است از زندگی حضرت امام خمینی رحمت الله علیه.